توی کانکشن مایکرو 3 که توی درایو وی 20 در نظر گرفته شده، ما امکان جالبیه میتونیم فیکس اسپید ها رو داشته باشیم و با هم جمع بزنیم. یعنی چی؟ من یه اسپید لو دارم، یه اسپید میدل دارم، یه اسپید های دارم. حالا اگر من اسپید لو رو، یعنی کلید آن رو بزنم و اسپید لو رو بزنم، طبق اون پارامتری که ما تنظیم کردیم، مثلا اسپید لو توی پارامتر 1001 مقدارش 10 ست شده، پارامتر 1002 اسپید میدل به صورت متوسط 15 ست شده و اسپید های هم 25. حالا اگه جمع اینا رو ببینیم 10 به علاوه 15 میشه 25، داره 25 میشه 50. یعنی چی؟ اگر من بیام دگمه آن رو بزنم و اسپید لو رو بزنم، موتور من با فرکانس 10 هرتز میچرخه. تو همون وضعیت اسپید میدل رو بزنم 10 به علاوه 15 با سرعت 25 میچرخه و اگر اسپید های هم بزنم میشه 10 به علاوه 15 به علاوه 25 که جمعشون میشه 50 و اون ماکسیموم میچرخه. ما پس کانکشن مایکرو رو میذاریم رو 3 و یک کار دیگه هم انجام میدیم و اون کار اینه که این دفعه میخوایم آنالوگ آوتپوت ها رو هم مقدارش رو مانیتور بکنیم. من یه مقاومت 500 اوم درست کردم، دو تا 1 کیلو دقیق رو با هم دیگه موازی کردم، یه 500 اوم. یه بارم اومش رو با مولتیمتر ببینیم. خب به این شکل و همونطور که ملاحظه فرمایید بریم حدود 503 اومه. حالا اینو من وصلش میکنم به موقعی که میخوام تست بگیرم، وصلش میکنم به اون خروجی آنالوگ آوت که این اتفاق خواهد افتاد. 0 تا 20 میلی آمپر من تبدیل میشه به 0 تا 10 ولت، یعنی 20 ضرب در 500 اوم میشه 10,000 میلی ولت یا 10 ولت. پس میریم روی درایو، کانکشن مایکرو رو روی کانکشن مایکرو 3 ست میکنیم و عملکرد رو بررسی میکنیم. خب من پاور رو روشن میکنم، درایو رو هم روشن میکنم. بذارید این سیم رو هم قطع کنم که باید از اول هم کنم. الان روی دیسپلی منو هستیم، من باید امو بیشتر از 2 ثانیه نگه دارم. توی پارامترها رفتم، یه بار دکمه ام رو میزنم، CN2 میام رو CN3 اوکی و ام رو نگه میدارم. کانکشن مایکرو من تغییر کرد رفت رو 3. حالا بیایم این مقاومت ها رو هم تو خروجی من وصل کنم. ولت مترم رو هم روی این دو سر میزنم. اگه لطفا ولت مترم رو هم بگید. اینم رو حالت ولتاژ میذارم. خب اینم بره رو حالت ولتاژ و این دو سر رو به من نشون بده. کاملا درسته دیگه، مشخص هستش الان تو ویدیو. خب الان من میام استارت رو در واقع میزنم و همونطور که ملاحظه فرمایید سرعت رو 0 کاملا درسته، چون من هنوز هیچ ست پوینت سرعتی ندارم. ورودی اول یا 10 هرتز رو وارد مدار میکنم. اینجا اگه ملاحظه بفرمایید 10 هرتز و 10 هرتز از لحاظ ولتاژی معادل 2 ولت هست. حالا من ورودی دوم رو هم که 15 هرتز وارد میکنم. 15 به علاوه 10 میشه 25. 25 هرتز و دقیقاً اینجا 5 ولت. چرا؟ چون 50 هرتز معادل 10 ولت میشه و اینجا نصفش 25 هرتز معادل 5 ولت میشه که کاملا داره درست عمل میکنه. به همین ترتیب میتونم ورودی سوم رو وارد بکنم که موتور با ماکسیموم فرکانسش یا همون 50 هرتز که اینجا در واقع معادل
10 ولت خواهد شد. داره کار میکنه. یکی از ورودی ها رو قطع میکنم، سرعت رو 25 هرتز. ورودی بعدی رو هم قطع میکنم، 10 هرتز و ورودی سوم رو هم قطع میکنم که ولتاژ من به 0.